دیگه بعد از شروع تجاوز نظامی رژیم اسرائیل و آمریکا شما رو در اینجا ملاقات میکنم. متاسفم که شما شاید روزهای سختی رو اینجا تجربه کردید. بعضی از شما مجبور به ترک محل شدید که از نظر ما کاملا قابل فهم بود و کامل درک بود و البته همه هم مجددا مراجعه فرمودید. خوشحال هستم که در آرامش کار خودتون رو ادامه میدید. من یک بار دیگه باید تشکر بکنم از همه کشورهایی که این تجاوز آشکار رو به خصوص حمله به تأسیسات هسته‌ای رو در کمال صراحت محکوم کردند. تشکر میکنم از همه کشورهایی که ابراز همبستگی کردند با مردم ایران، تسلیت گفتند، شهدایی که جان خودشون رو در این حملات از دست دادند و البته اجازه بدید ابراز تأسف بکنم یک بار دیگه از برخی از کشورها که حاضر نشدند این تجاوز آشکار رو محکوم بکنند و این تخلف کاملا روشن از حقوق بین الملل، چه اصل تجاوز و چه حمله به تأسیسات هسته‌ای رو محکوم نکردن، جای تأسف داره. بسیاری از سازمان‌های بین‌المللی این حملات رو محکوم کردند، ابراز همبستگی با مردم ایران کردند. جنبش عدم تعهد، سازمان همکاری‌های اسلامی، شورای همکاری خلیج فارس، اتحادیه عرب، اتحادیه آفریقا، سازمان شانگهای، گروه بریکس و خیلی کشورها و خیلی سازمان‌های دیگه و کشورهای دیگه. آماری که ما داریم بیش از 120 کشور محکوم کردند حملات آمریکا و اسرائیل رو و البته ما انتظار داشتیم که در رأس همه اونها شورای امنیت این کار رو انجام میداد به عنوان نهادی که ضامن صلح و امنیت بین الملل هست. این حملات رو محکوم میکرد که متاسفانه به دلیل جلوگیری آمریکا و البته چند عضو دیگه شورای امنیت این کار صورت نگرفت. از اون مهمتر ما جداً متاسف هستیم که شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی به این قضیه حاضر نشد ورود جدی بکنه و حاضر نشد محکوم بکنه. حتی مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی که مسئولیت مستقیم داره در رابطه با تأسیسات هسته‌ای اقدام به محکومیت این حملات نکردند. واقعیت این هست که در این حملات تأسیسات هسته‌ای ایران آسیب دید، ولی آنچه که بیشتر آسیب دید نظام عدم اشاعه بود، معاهده عدم اشاعه بود، قوانین بین الملل بود، حقوق بین الملل بود و جای تعجب کشورهایی که خودشون رو پرچمدار حقوق بین الملل می‌دانند، کشورهایی که مدعی اجرای قوانین بین الملل هستند، حاضر نشدند محکوم بکنند این نقض آشکار قوانین بین الملل رو. اینکه نظام عدم اشاعه و قوانین بین الملل به این آسونی زیر پا گذاشته میشه و برخی کشورها که عضو شورای امنیت هم هستند حاضر نیستند محکوم بکنند، این قبل از اینکه خسارتی برای ایران باشه، خسارت برای جامعه بین الملل هست، برای حقوق بین الملل هست، برای قوانین بین الملل هست و به ویژه برای نظام عدم اشاعه سلاح‌های هسته‌ای هست که به شدت زیر سوال رفته.
برنامه هسته ایران صلح‌آمیز بوده و صلح‌آمیز باقی خواهد ماند. ما همچنان عضو متعهد به NPT معاهده عدم اشاعه هستیم و خواهیم بود و به معاهده پادمان، به توافقنامه پادمان بین ایران و آژانس بین‌المللی انرژی اتمی پایبند خواهیم بود. همکاری‌های ما با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی متوقف نشده، البته شکل جدیدی پیدا خواهد کرد که کاملا طبیعی هست به خاطر واقعیاتی که الان روی زمین وجود داره و تحولاتی که رخ داده. بر اساس قانون مجلس محترم شورای اسلامی همه همکاری‌های ما با آژانس من بعد از طریق و از مسیر شورای عالی امنیت ملی مدیریت خواهد شد. تقاضاهای آژانس برای ادامه نظارت خودش در ایران، برای ادامه همکاری با ایران مورد به مورد توسط شورای عالی امنیت ملی بررسی خواهد شد و با در نظر داشتن مسائل ایمنی و امنیتی در مورد اونها تصمیم گیری خواهد شد. به هر حال یک واقعیتی وجود داره و اون این که تأسیسات هسته‌ای ما مورد حمله نظامی واقع شده. نزدیکی به این مراکز الان خطرات مختلفی رو در پی داره. خطر اشاعه مواد رادیواکتیو جدی هست. خطر انفجار مهماتی که از جنگ باقی مونده خطر جدی هست و اینکه بازرسین آژانس بتونن به این مراکز نزدیک بشن برای ما هم جنبه امنیتی داره که باید بررسی بشه و هم ایمنی خود بازرسین هم موضوعیت داره که باید بررسی بشه. بنابراین همکاری های ما با آژانس قطع نشده ولی شکل و مسیر جدیدی خواهد داشت. ما از عملکرد آژانس رضایت نداریم. گزارشی که آژانس تهیه کرد منجر به یک قطعنامه کاملا سیاسی در شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی شد و اون قطعنامه و اون گزارش به نوبه خودشون بهانه‌ای شدن برای حملات نظامی به تأسیسات هسته‌ای. بیش از 20 سال هست که شاید هم بیشتر که جمهوری اسلامی ایران تلاش میکنه که صلح‌آمیز بودن برنامه هسته‌ای خودش رو به کشورهایی که نگرانی دارند ثابت بکنه و ما هر مسیری رو که بوده رفتیم برای اینکه نشان بدهیم و ثابت بکنیم که برنامه هسته‌ای ایران بر اساس فتوای مقام معظم رهبری صلح‌آمیز هست و صلح‌آمیز خواهد ماند. اگر ما قصدی برای حرکت به سمت سلاح‌های هسته‌ای داشتیم پیش از این انجام داده بودیم یا شاید الان بهترین بهانه رو داشتیم، ولی ما به اصولی پایبند هستیم که برگرفته از اعتقادات اسلامی و انسانی ماست. ما سلاح‌های هسته‌ای رو نه تنها غیر انسانی می‌دانیم بلکه بر اساس تعالیم اسلام غیر اسلامی هم می‌دانیم و این در فتوای مقام معظم رهبری موجود هست. ما همواره آماده گفتگو در خصوص برنامه هسته‌ای خودمون بودیم و در آینده هم خواهیم بود، ولی طبیعی است که باید اطمینان حاصل بشه که اگر دوباره مذاکراتی شروع شد توسط آمریکا یا کشورهای دیگه به جنگ کشیده نخواهد شد. همه شما می‌دانید که ما در حال مذاکره بودیم که اسرائیل با هماهنگی آمریکا، این از نظر ما قطعی هست که آمریکا از روز اول
در این حملات شرکت داشته. اسرائیل با هماهنگی آمریکا به ایران حمله کرد، بعد خود آمریکا هم وارد این حمله شد و در حقیقت آمریکایی‌ها به میز مذاکره خیانت کردند، به دیپلماسی خیانت کردند و اکنون اگر به دنبال از سرگیری مذاکرات هستند، باید اطمینان حاصل بشه که مجدداً چنین کاری صورت نخواهد گرفت. آمریکایی‌ها با حمله به تأسیسات هسته ایران رسیدن به یک راه حل مذاکره شده رو سخت‌تر کردند و پیچیده‌تر کردند. از روز اول همه معتقد بودند که برنامه هسته ایران راه حل نظامی ندارد. بعد از حمله اخیر و بعد از جنگ اخیر ثابت شد که راه حل نظامی وجود ندارد و برنامه هسته ایران از طریق بمباران و حمله نظامی از بین نخواهد رفت، به یک دلیل بسیار ساده و اون اینکه این یک تکنولوژی هست، علم هست که ایران به اون دست پیدا کرده و علم و تکنولوژی رو از طریق بمباران، از طریق حمله نظامی نمی شود از بین برد. اما برای اطمینان از صلح‌آمیز بودن برنامه هسته ایران، امکان رسیدن به راه حل‌های مذاکره شده وجود داره، همونطوری که در گذشته هم وجود داشت و یک بار هم انجام شد. ما در سال 2015 به یک توافقی رسیدیم بین ایران و کشورهای 5+1 که بر اساس اون توافق کشورهای 5+1 یعنی آمریکا، 3 کشور اروپایی انگلیس، فرانسه و آلمان و روسیه و چین، اعضای دائم شورای امنیت به اضافه آلمان، قانع شدند که برنامه هسته ایران صلح‌آمیز است و صلح‌آمیز باقی خواهد ماند و این نتیجه دیپلماسی بود و همه دنیا این دستاورد دیپلماسی رو جشن گرفت و همه پذیرفتند که دیپلماسی میتونه کارساز باشه و میتونه مشکلات بسیار پیچیده رو حل بکنه. و اون بار هم آمریکا بود که به اون توافق خیانت کرد، به دیپلماسی خیانت کرد و از اون توافق خارج شد و نتیجه شد این چیزی که الان میبینی. هیچ راهی جز بازگشت به دیپلماسی و یک راه حل مذاکره شده و توافق شده وجود نداره. تجربه اخیر و جنگ اخیر هم این رو ثابت کرد. جمهوری اسلامی ایران کماکان آمادگی داره که از مسیر دیپلماسی این اطمینان رو ایجاد بکنه، ولی قبل از اون طرف‌های مقابل ما هستند که باید در ما ایجاد اطمینان بکنند که خواهان دیپلماسی هستند و نه اینکه دیپلماسی پوششی باشد برای مقاصد و اهداف دیگری که دارند. ما در طول مذاکرات گذشته با آمریکا به مذاکرات خودمون با 3 کشور اروپایی هم ادامه دادیم و فکر می‌کنیم که 3 کشور اروپایی هم می‌توانند در دیپلماسی نقش ایفا کنند. یک اشتباه بزرگی که 3 کشور اروپایی انجام میدند این هست که فکر می‌کنند ابزار اسنپ‌بک در دست آنها به اونها قدرت بازیگری در موضوع هسته ایران رو میده و این یک برداشت کاملا اشتباه هست. اگر این کشورها به سمت اسنپ‌بک برند، حل موضوع هسته ایران رو باز هم پیچیده‌تر و باز هم سخت‌تر خواهند کرد. اشتباهی که آمریکایی‌ها در رفتن به سمت گزینه نظامی انجام دادند رو اروپایی‌ها با رفتن به سمت گزینه اسنپ‌بک میتونن انجام بدن.
و مذاکرات و دیپلماسی رو سخت‌تر خواهند کرد. اسنپ بک به معنی پایان نقش اروپا در موضوع هسته ایران است و شاید تاریک‌ترین نقطه در تاریخ روابط ایران با سه کشور اروپایی که شاید هیچ وقت دیگه ترمیم نشه. با توجه به تجربه اخیر امیدوار هستیم که عقلانیت به کشورهای اروپایی و کشورهای غربی و آمریکا برگرده و با کنار گذاشتن همه ابزارهای فشار و تهدید به سمت دیپلماسی برگردند که هیچ راهی جز یک راه حل مذاکره شده وجود نداره. به عنوان آخرین نکته من باید تاکید بکنم که در هر راه حل مذاکراتی و مذاکره شده حقوق مردم ایران در موضوع هسته‌ای از جمله حق غنیسازی باید مورد احترام واقع بشه. ما هیچ توافقی که در اون غنیسازی وجود نداشته باشه نخواهیم داشت. غنیسازی دستاورد بزرگ علمی دانشمندان ایرانی هست و ما این دستاورد رو پاس خواهیم داشت. برای حفظ این دستاورد مجاهدت‌های بسیار صورت گرفته و قربانی‌های زیادی داده شده و از همه مهمتر ما در همین دوران اخیر برای اون وارد جنگ شدیم، یعنی جنگ علیه ما تحمیل شد و ما به خاطرش جنگیده ایم. اگر مذاکراتی شکل بگیرد با توجه به شرایطی که گفتم موضوع مذاکره فقط هسته‌ای خواهد بود و ایجاد اطمینان نسبت به برنامه هسته ایران در مقابل رفع تحریم ها و هیچ موضوع دیگری مشمول مذاکره نخواهد شد. جمهوری اسلامی ایران توانمندی‌های خودش رو به خصوص توانمندی‌های نظامی خودش رو در هر شرایطی حفظ خواهد کرد. توانمندی‌های دفاعی ما برای دفاع از مردم ایران هست و در جنگ اخیر هم به خوبی قدرت خودش رو نشون داد. این توانمندی‌ها موضوع هیچ مذاکره‌ای نخواهد بود.